دیگه چیز نمیگم. پیش از اینکه گزارش ما شروع بکنم، والله که هیچ چیز در این دنیا ارزش خفه شده را نداره. بیایم که دیگه ما را دوست داشته باشیم، نهایت محبت و صمیمیت بکنیم. هر کس میایه نوبتش تیر میشه میره. این مقدر گپ دلم امروز اینمی بود. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، خوش آمدین. باز هم گزارش است، باز هم حفیظ امیری است و آمده که برای شما یک چیز در این گزارش داشته باشه، تا یک چیز ما بگیریم برای خودم، برای شماهایی که میبینین، تجربه کنیم، تجربه بگیریم از گپای وطندارا، از ای که چگونه زندگیشان هم میگذرانند، ای که در دلکشان چی میگذره و در پهلوی این گپا از تغییرات این منطقه برای شما گپای داشته باشیم. ما بین کوه آسمایی که دست راستم است و دست چپم کوه شیر دروازه این میجا موقعیت دارم. اونو قسمت باغوش کابل است و اینجا را به نام نوآباد دهمزنگ میگن. اونجا هم چهارراهی دهمزنگ است که تغییرات آمده. میفهمین چقدر تغییر کرده؟ باشه با سر تغییر گپ خواد زدم. امروز هستیم همیجا و شما باشین دیگه، جای نره. دام یادت دی دو بیننگ سری دعوت ننزم. سلامت باشی. خوب همین لازم اگه میبینن. سلام به تمام هموطنان. بخشش هم باشه گپای شما را قطع کردیم. حدود 4 سال است رفتیست که من یکی را دوست دارم. دیگه بعدش واسطه برای ما شامل. یعنی ما باید بگویم. بله. آدم من ریش سفید هستم، نموی سفید که ما با این خلاص شم. برو. تمام ریش سفیدا جوانا شما را دوست دارم. جانا که جور است؟ خوب هستی؟ بله. کلاگی جور است؟ آقایم خبرنگار بود در وقت دکتر نجیب نه. بسیار. چه نرسنگه؟ نرسنگه؟ پیسه دار شوی. پیسه دار بخیر. چیز خاص خدا باشه. منتظرم ماندی جار ببخشید. صحت خوب است؟ خوب است. جانا که جور است؟ ساعت داری انشالله بخیر باشی. قربان شما. نام خدا چه خوب اندام پره. قربانتان. سعی که من این یک معلوم میشه. لطف دارین. قربانتان. خوب است انشالله. سلامت خیر هستی؟ بخیر هستین. قربان محبت. آرزوی دیدار شما را داشتم. آدم به آرزوی کسی که دوست داشته باشه، امی خوبی اخلاق شما در دل میشینه. به پشتو یک شعر است که دام عادت دی دو بیننگ سری دعوت ننزم. دام عادت دی لبیننگ سری دعوت ننزم، دوزخ تزم خوبی پد سر جنت تنزم. خواهی لطف خوبی خودت دست که از این خاطر آمده. قربان سرت. عالی بود. جان عالی گل. بود. چیک چیز گفتی و آدم یک چیز که یکی خوبی بر مثلا شما به من خوبی نکنید. اول بار است مثلا ما شما را دیدیم، شما ما را دیدیم، اما اینمی خوبی که میکنین، مهربانی که دارین بدل میشین. قربان محبت چه و محبت کردی. ما یک تقی نمیاله عرق شدیم گفته او مردم ها. نام تا بگو. عبدالله هستم، باشنده شهر کابل. به شک است. عبدالله جان بدون شک ورزش میکنی بیادر؟ اولا اصل رشته ما کسب پالونی بود. ما قهرمان تیم هستم. بودم. باز یک 3 سال است که ما در رشته زیبایی انجام آمدیم. به شک. در پالونی تقریبا یک 5 سال تمرین کردم. در پالونی کسی مرا نمیشناخت که ما چیز میکنم، پالونی میکنم، ولی 1 سال که در زیبایی انجام آمدم کلی مرا میشناخت. همون گپ میگن یگان رشته را که میخوانی به خاطر تحصیلات عالی یک رقم سرت نمیره، کاروبار پیدا نمیشه. در ورزش هم اونمون رقم رشته ورزشی خودت بگانه پالوانی بود، گفتی مرا کس نمیشناخت، باز در پرورش که آمدی نام خدا. من یک زمان این رقم اندام داشتم که از کوچه تیر میشدم، میفتم یکی مرا نگوی لاغر، این یک جانه که جور کنم که مرا کی نگوی لاغر. حالی زمان شد که شاگردان از زیر دست بس
زمان از که از کوچه دیر میشم کلی استفاده میکنم یه چیز استفاده میکنی چی میخوری که منم بگو ماما مودکم والله بیخی همیالا حواس اندامت کرد خداوند لطف کرده لطف شماست اون رو که در پالیت استاد کنیم بیخی اینه که یک مرچه واره معلوم میشه نه اخلاق بسیار خوشحال شدم عزیزان قربان جان که از موتر پایان شدی قربان قدمای لطف داری عزت باشی من مثل آن چایی که میچسبد به سرما بیشتر با همه گرمیم با دلهای تنها بیشتر درد را با جان پذیرایم با غمها خوشیم قالی کرمان که باشی میخوری پا بیشتر هیچ کس از عشق سوغاتی به جز دوری ندید هر قدر یعقوب تنها شد زلیخا بیشتر سوغات بیادرت هیچ از دیگه اون رقم است 100%. عاشقی می اون رقم است یک شاعر میگه آدم علیه السلام که از جنت رانده شد به خاطر گندم رانده شد نه گندم خورد از جنت برآمد شاعر از کوفت دل این رقم میگه لکه آدم دا ټول جنت به ورته پریدم لکه آدم دا ټول جنت به ورته پریدم قیمتي لکه غنم د دیار شونډې او زما په وچو شونډې چې باور نه کړې په دیرشمه سپاره چې ته مې خوښوې خدا کنه دیگه گپا گرفته باشیم کلت برو قربانه که چم چقدر خوب شیرین گپ زدی اولین مصاحبه ما در گزارش با خودت بود من مطمئن هستم که تا آخر گزارش مزه ذهن دل همه چیز از پر از شعر است روزگار زندگی زیادتر وقت زیادتر اوقات باعث میشه آدم شاعر شود میکشونه آدم میره دگان فضا دگان یک شاعر دیگه از به نام اوتر است که در پشتو بسیار مشهور است شاید دیگه کس بشناسم او از آخرین بیوسی از آخرین شعری که مثلا از کل آدما جدا گرفته جدا شده مثلا تنها شده او این رقم یک شعر میگه تمی تنها د جوان پلار خیم تک تنها خوب استم تمی تنها د جوان پلار خیم دی بیوفا یار نه بیار خیم شراب چې ما د خود اخری داسې خمار نه بی خمار خیم استانه بغیر د زړه سکون نه غواړم زری زری او بیقرار خیم نکو برو دیگه که نه من گریان میکنم در جنجال استانه بغیر د زړه سکون نه غواړم زری زری او بیقرار خیم او عبدالله یار چې می زیارت نکوي پسین میوزه بی مزار خیم مزار من که زیارت نکنه عزیز مزار که بی مزار باشم خوب است برو بیادر میری یا من نگریانم شروع کنم ها برو بس اصلا نه که با خدا دلم نازک است ما بسیار نازک شدیم در این وقتا برو قربان دیدار دم عزیز قربانه که برو با امان خدا با امان خدا ها ما را برد تا یک فضا ها او بچه دل ما هم پر میشه یگان وقت یک عکس بگیریم بیاین کلتانی طرف بیاین کلتان بیاین این طرف شما خوب هستین بخیر هستی جانک جورت بگی عکسام بچه ها شما خوب هستین؟ بله به شکتان است کلتان از امیده مزنگ هستین؟ بله به شک ساتان تیر است؟ بله کی میخواه معلم شوه؟ کی میخواه دکتر شوه؟ کی میخواه درس نخوانه؟ آفرین به شک بچه ها من هر کس مرا دوست داره دوستش بلند کنه کی بلند نکده؟ کتش یک جنگ کنم قربانه کتان بچه ها برین طرف کمره یک بای بای هم بکنین خداحافظ کلتان برین باش که حالا خوب یا هم که از برای ما با ارزش هستن دیگه کلمه گپ نزنین کتشان نمیشه گرفتی یک سکته؟ سکره گرفتیم آمدیم یک چند دقیقه تفسیر کنیم جور خواستیم خودت جور هستی؟ فامیلا خوب است؟ بیخی بیغمی است؟ شکر خوشحال شدم از دیدن سرفراز باشی برو خداحافظ سلام خوب هستی بخیر هستی برین دیگه برین با ما خدا سلام خوب هستی جور هستی بخیر هستی جانا که جور است کلگی خوب است کجا روان هستی همیان از منطقه آوریم خود دایدیم چی میخوانی 15 زمین شناسی دپارتمان جیولوژی به شک هست ان شاء الله که بخیر فارغ شوی خدمت کنی ان شاء الله بخیر صحیح است بخیر خوشحال شدم از دیدن برو با ما خدا بخیر باشی او قسمت که میبینین در تصویر کوه آسمایی است و اون در بین از امو آنتنا یک ایتین معلوم میشه این بیادره که تا در خانه در تلویزیون میبینین از برکت اون امو آنتنه است که در اونموج است یعنی آریانا تلویزیون نتورک اون امو قسمت است
و اونجا هم از شرکت مخابراتی افغان بیسیم 4.75 جیبی ده اعلانش دم دیوار آنا موجد چی کردن؟ نکردن. خب این قسمت و آمدیم سر مکتب بسیار زیاد تاریخی. از این نمایش معلوم میشه که تاریخی است. در همین قسمت نوآباد ده مزنگ نوآباد خب پسان شد دیگه. این مکتب به نام مکتب متوسط امیر دوست محمد خان است. کسایی که در این مکتب متوسطه از خواهرای ما از برادرای ما در اینجا درس خواندن، در گذشته ها در وطن بودن، حال اگر در وطن هستن خداوند عمرشان دراز بسازه، عمرشان طولانی، یاد خاطراتشان حتما با دیدن این مکتب تازه شده. در پهلوش کسایی که از اینجا فارغ شده و فعلا در وطن زندگی نمیکنن، بیرون از وطن به سر میبرن، شک ندارم که اونا هم یاد خاطراتشان از این مکتب تازه شده. عجب نمایی داشته این مکتب. امو پنجره‌های سابقه، امو نمای بسیار قدیمی و سابقه در امو زمان زیادتر امی تیپ رواج بوده او زمانهای سابق. حالی مکتب مانده منتها فکر نمی کنم که در اصل گپ که اونجا دارم در نقشه سرک بره. خدا کنه خاطراتتان تازه شده باشم. منتها همین قسمت که ایستاد هستیم. حالا آمدیم سر اصل تغییر. اما قبل از اینکه سر اصل تغییر بریم، لالا یک منتظر ماست. بیا سلام. خوب هستی رفیق جان؟ صحتت خوب است؟ اینجا یک استاد شو. این حالا برای من نامت بگو. نام نبیل است. نبیل جان گل. نبیل مکتب میخوانیم؟ خلاص که مولا سال 1399 شکت است. چی کردی بعد از سال 1399 که فارغ شدی؟ 1399 پانتون شروع کرده بودیم. مجلس مستر پانتون خواندم ولی بعدا دیگه نشد. کدام رشته را؟ کامپیوتر ساینس. او به شکت است. چطور بیادر دو سمستر خواندی دیگه ایش هم ماندی؟ خب شرایط مثلا دولت تغییر کرد، بعد از اون اما تو به خبر بغل سلامای مسافرها را میرسونم براتون. قربان سرت، بخیر سلامت هستین، باشی. صحتتون خوب همین خوب. لحظه مگه میبینن. سلام به تمام هموطنان. بخششم باشه گپای شما را قطع کردیم. یه جور هستین، بخیر هستین. بسیار به دل هموطنان محبت داری. جایتان در قلب تک تک هموطنان است. برنامه تخلص کو امچاش میمانیم هستیم. من خو چاشتا را نمیتونم ایمان باشم چون در کار بار است. این میفهمی به خاطر همین شما، به خاطر وطندارا میایم که منطقه را به تصویر بکشیم. بسیار خوش شدم. قربان قدمات. نام برام اول بگو. من احمد هستم، از سویدن آمدم. احمد جان، چند سال بعد از سویدن آمدی؟ من تقریبا پارسال آمده بودم، لیکن یک 20 سال است من زندگی میکنم. 20 سال بجانم 2004 من افغانستان برام. حال من نمیگم چرا برآمدی، هر کس زندگی کار شخصیش. بله. اما دمی 20 سال در یک دقیقه بگو چطور گذشت؟ چی کردی با زندگی؟ شکر الحمدلله. اما قصد که دست احتاج این دست نیست. سر ما بلند است، یکمک آبروزت است. مسافری رنجای و تکلیفات و کلی هموطنان. باور که پشت کمی نان خشک وطن ده قصد مردم. اینقدر سخت نگذره. ما در استانبول رسیدیم، همین پروازها بند بود. با کم رسیدم بند شد. 3 شب روز ماندیم. وطندارا اما تو مذاق میکرد، میگفت همین تاوره بخیر پروازها واچه که ما بشینیم یک قابلی برای ما بیاره. یعنی اینقدر هم حواس وطن، حواس نان وطن. الحمدلله تمام چی هست، لیکن تو مزه تو لذت که در اینجا داره اونجا نداره. مزه نمیته خلاص. وطن شکر تمام چی هست، آسایش هست، امکانات هست، هر طرف میری، به هر کشور میری، کس گپ نمیزنه، لیکن لذت نداره. بشکت او یک گپ دیگه خوشم آمد، گفتی همه کمی دست به کسی احتیاج نباشه. دنیای نمک است. دقیقاً. اگه سرمایه دارم باشی تشویش است. اگه هیچ نداشته باشی هم تشویش است. بله. همه باشه که مثل وقت روزگار بچله، ما و شما این همه قدر. امیر ما کار داریم. آره باز آزاد گشتم میتونی. بله. دل جمع میبر. بس یه دونه تشویش. قربان سرت. من اینجا منتظر میمانم. قربانت. سلام مسافرها رو برای ما رساندی. او گپال است که چاشت امراید بریم. هم اینی محبت. وطنی گات میزنیم. همین محبتت برای ما یک دنیا است.
همگی میبینید همین لحظه قربان پیام داری کل گپ هموطنان. داری بگو برای وطن. قربان وطندارا دوستایی که زیاد میبینند امریکا است، سویدن است، جرمنی، یک برادرم جرمنی است. نامک شام بگو سلام. آجی جان سلام زیاد برسه برای همه تمام دوستا هر جایی که هستین خوش و آرام طرفای وطن خدمت بود. من فعلا همینجا هستم تا خدمت هستیم. نگو که اینا رو باز میگن سوغاتی بیا. نه باز با فرق میکنه. اینجا رو نمیگم که میریم. از اینجا با سخت است. قربان محبتت. بسیار زیاد خوش شدم از برنامه‌تون دیدنت. خلاص کنین. ما منتظر هستیم هر جایی میگه میریم میمانم هستیم. قربان سرت. با دوستایتان. اوترش صحیح امروز نه رشاد جان در گوشت یک شماره تماس میگه یک روز پیش ما بیاد پیش دفتر ما خوب یک قابلی میته تموشه بیا باز قصه میکنیم بله. صحیح است بسیار. بیا میشینیم خوش یک میشیم. قدر دل خوش میکنیم میشیم. قربان بخیر سر. باشی. خوشحال شدم تشکر. با عزت باشی سرفراز باشی خب اینی هم برادر ما که بعد از گفت که 20 سال زندگی میکنم در سویدن منتها مسافری است دیگه نبیل جان ها خودم هم تقریبا 2 سال ما هم سخت است بله دقیقاً طبعا سخت از دوری از وطن حسی که دیگه داری ولی خارج کشورهای دیگه هر قدر مثلا آرام و آسوده باشی ولی اینجا یک صمیمیتی هست بین مردم یک محبتی هست که دو جدیدن نمی‌کنه. قربان نبیل جان یک چیزی که من پیشتر ناراحت شدم گفتی 2 سمستر خواندم در رشته کامپیوتر ساینس باز بعداً مان بله لالا فیس خب دوره مثلا حکومت تغییر کرد بعد اینو واسه وظیفه که داشت من پانتون شخصی می‌خوندم پانتون رنا دیگه رسیدگی نمیتونستم مثلا باید مجبور بودم کارم بکنم در ضمنش دیگه باز هر دو تا رو من یک جا نمیتونستم کارم قسم بود که از 7 صبح تا 8 شب بود یعنی کلا 12 13 ساعت بود دیگه رسیدگی نمیشد پس اگه شروع کنی حال میشه خب بله کوشش بهتر میکنیم بیا خیلی باشه ان شاء الله تا دیگه فقط سر خوردیم حتما بری بخوانیش دیگه ان شاء الله کوشش میکنیم کمره ما در خدمتت است نبیل جان هر آن گپی که در دل داری میخوای بگویی ما بیننده در خدمتت لالا حافظ ما یعنی قبلا ما نمی‌فهم حدود 4 سال است لالا حافظ که ما یکی را دوست دارم دیگه بعدش من یک حدس میزدم اون طرف چیرید که دیدم بسیار خسته زار ضعیف گرفته دلم بود بگویم باز گفتم نه حتما تیپش همین رقم است بیا نگو هم انگیزش خراب نشه مسئله باش که پخش بگویم که دیگه اینجا استاد است مسئله دوست داشتن است بله لالا اما یک چیز است دقیقاً. وابسته به کس شدی بله 4 سال میشه 4 سال شاید هم بیشتر خدا چقدر در این 4 سال درد دیدی رنج دیدی ها لالا حافظ خب در 4 سال کلا خاطرات خوبی ما داشتم یعنی خب درد رنج نبوده در 4 سال درد و رنج نبود کلا همین چند ماه آخر میشه که یک سوی تفاهم بین ما ایجاد شده یعنی همین سوی تفاهم کی ایجاد کرده لالا حافظ ولو اگر رابطه دوستی باشه یا عشق باشه هر چی باشه شخص سیوم که در بین میاد کلا از بین میبره یعنی بعضی دفعه مثلا یک موضوع یک رقم میباشه مردم نمیفهم یا چشم دید نداره یا هر چی که است فقط باعث جگرخونی مردم میفهمه فقط همین یک سوی تفاهم پیش آمده بود کسی دیگه برش چیزی دیگه گفته و از من قسمی نبود لالا حافظ که رابطه فقط پشت گوشی باشه من از فامیلای ما در جیران بود کلا یعنی خانواده‌ام همه در جیران بودن هم از من هم آفرین یعنی یک چیز اصول درش بوده در ارتباط بوده خدای نخواسته موضوع به دیگر طرف نره چون مسئله عزت آبرو است و خودت مکتب خلاص کردی ان شاء الله پنتون تام بخیر پس شروع بکنی آفرین وقتش است من نمیگم وقتش نیست چند ساله باشی من 25 هستم لالا بهترین وقت است نیست 25 دیگه حال از اینکه آدم صبح خب باز کنه میشه اما یک چیز دیگه است حالا که شخص سوم پیدا شده جنجال شده بالاخره کدام راه حل برش پیدا شده نشده حافظ ما در حدود 3-4 ماه آخر که اتفاق افتاده ما خیلی کش کردم یعنی کسایی را گفتم که اصلا ما زمان سر از اینا حساب نمیکردم کسایی بودن که دوستای مشترک ما بودن با اونا و هر کسی ما گفتم یعنی موضوع خود برشون گفتم با عوضی که اونا از طرف ما حرف بزنن برعکس بیشتر همین آتش دیگه هم شعله ور ساختن شمال زدن شمال دادنش که دیگه هم آتش شعله ور شد حالا آمدیم سر اصل گپ بیاییم یک موضوع را صادقانه بگوییم وابسته شدن به کسی کار ساده نیست میشه آدم میشه یک چیزی هست که در دست خود آدم هم نیست دیگه یک چیزی میایه خوش آمدن است در صورت که عوض نباشه انسان وابسته میشه عاطفه داره احساس داره ما انسان هستیم این که چرا در مقابل کمره چون اصل گپ ما اونجا مانده بعضیا بگویه که ولی این موضوع را چطور یا موضوع شخصی
بیایم بعضی جوانای ما را گپایش داشته باشیم و احساسش عاطفیش اما چیزی که در دلش میگذره که یک الگو برای سایر جواناشه، ولو اگر او جنبه مثبت می داشته باشه منفی می داشته باشه، باز اون شخصی که میبینه مثلا مصاحبه را باز اونو مثلا تصمیم بگیره که گپای بچه تا کدام حد خوب بود، گپایش تا کدام حد ناخوب بود، که باز خدای نخواسته اگر اشتباه می باشه که او در اشتباه نره و اگر خوب می باشه از خوبش استفاده بکنه. هدف ما هم همونطور یک چیز اگر نه این موضوع شخصی است با او خاطر و حال آمدیم سر اصل گپ در یک کلمه که ما چی کده میتونیم برد. حافظ شما را مثل که همگی میفهمم کل وطنداران و شما را دوست داره، چی در داخل باشه چی خارج باشه، یعنی فقط چند لحظه که برنامه شما رو میبینن لبخند بالا باشون میاد، یعنی کلا همگی شما رو دوست داره. فقط من خواستم از شما خیلی کوشش کردم با هر کس ما که یعنی یک کس رویدار شود. بله نشد کسایی که من گفته بودم برعکسش کردن. فقط خواهش ما از شما شاید اگر حرف شما رو مثلا قبول کنم گفته یگان یک واسطه برای ما شد. یعنی ما باید بگویم بله او آدم من ریش سفید هستم نموی سفید که ما با این خلاص شم برو تمام ریش سفیدا جوانا شما را دوست داره. یعنی ما او شخصی که وابسته شدی ما را میبینه. خب حالا من باید ریدار شوم اگر چیز بگویم. خب من یک پیام متم. بله خب هر کسی که هستین من برای شما احترام دارم. در عالم ناشناسی نبیل جان بچه خوب است، بچه است که واقعا بچه تحصیل کرده است، بچه ملایم است، با اخلاق است، مقبول است. خواهش من می است که یک چیز تجدید نظر بکنین که اگر بتانین به تفاهم برسین با خانواده اصولی شرعی که نه شما هدف من این شخص میگم شما به یک طرف دیگه ذهنتان خراب نشه و نبیل جانم به یک طرف دیگه نره، چون عاطفه و احساس چیزی است که یک دفعه در درون انسان در دل و قلب انسان جای گرفت باز او دیگه بیرون کردنش بسیار کار مشکل است. خدای ناخواسته به دو طرف نرین که باز وقت هر دو حسرت از این بخورین که زندگی چرا خراب شد. فقط امی خواهش که یک تجدید نظر بکنین با نبیل جان. از من اینم قصد دیگه نبیل جان چی کنم بیاد دیگه یک جان ارزش داره. قربان سرت با عزت باشین. بسیار زیاد تشکر. برین با امان خدا. با امان خدا. خدا. السلام علیکم. صحت خوب است؟ بخیر است؟ جانک جور است؟ خوب هستی؟ کلاگی جور است؟ این آدم بسیار آدم گل است. یک بار دیگه در قسمت سیلوی مرکزی ما همراهش مصاحبه کرده بودیم چند وقت پیش. از فامیلای خود گفت که اونجا هستن مرا نمیخواید. تو اینجا ماندی. یک گله کرده بود و من نمیفهم که مو قضیه به مو شکل بود نبود. خب به هر صورتش بسیار خوش شدم از دیدنت. تا به حال هم تو را نگفتن بیا؟ نه مصاحبه را دیدن؟ دیدن؟ خب چی گفتن؟ گفتن برو؟ گفتن برو همونجا باش؟ خیر باشه خوشحال شدم از دیدنت. یک مشکلات داشت که فامیلایشان بیرون از افغانستان بود مرا نمیخوان و من نمیفهم که یا دلش درد کرد یا هر چی موضوع شخصی خودشان است، اما این مرا بسیار زیاد دوست داره. ما هم دوست دارم. دیگه چی خدمت کنیم؟ کسایی که از فامیلایش میبینین در قسمت هم گپ از یا هم یک بار یک تجدید نظر بکنین. گفتم چی خدمت کنم؟ بسیار زیاد تشکر. نه خواهش میکنم. رشاد برات میته صحیح است؟ اونجا یک برو. بسیار زیاد تشکر. سلام خوب هستی؟ چی کارا کردی؟ من که مصاحبه کنم. آقایم خبرنگار بود در وقت دکتر نجیب. خب بسیار باز وزارت کلتورم که یگان وقت چی می داشت اضافه شوکاری می داشت باز مرا وزارت کلتور می برد. آقایم خبرنگار بود دیگه در وقت دکتر نجیب دیگه ما آمدیم که مصاحبه کنم. به شک والا آفرین. اینا آمدی که کار و بار پدر یک خاطرش تازه بسازی. بله به شک آقایم فوت کرد بیچاره دفعه سیم که سرش حمله قلبی آمد. آقایم فوت کرد خبرنگار بود
دیگه بازان وزارت کلتور اضافه کاری که می‌داشتم و شوکاری می‌داشتن نه وزارت کلتور شوکاری می‌داشت بازان اونجا ما رو می‌بردم اونجا اون وقت خودت خورد بودی خورد دیگه؟ بودم ما. قربان سرت بخیر باشی، خداوند مغفرتش کنه، خداوند ببخشش و خدمت کرده با وطن. و گپ دیگه ای که کاکایم هم دکتر حفیظ الله عینی در سرک دوی تایمنی روبروی مخزن آب دواخانه داره. هم نامت است از همون خاطر ما گفتم کدام دوا موا کار داشتی براست پیش از او دوا بخره. قربانه که محبتت شو، قربان سرت شو. حتما همین دوا که به ما رشاد کار شد باز مترک گرفته میریم اونجا. نامک چی است؟ نام احمد زبیر دیو. زبیر دیو؟ نام احمد زبیر دیو بله. زبیر جان خیر باشه. هر چی که تخلص ما تیگا پس دوا مرا گوش کن زبیر جان. چرا تخلص دیو است؟ تخلص ما از خاطر از اینکه تخلص آقا این پیام است ما دیگه نخواستم که تخلص فامیلی را سر خود بانم ما تخلص ما دیو است بله. خودت ماندی یک دقیقه خیلی نکنین؟ هر کی از خود تخلص فامیلی داره و من نخواستم که تخلص فامیلی را سر خود بانم تخلص ما دیو است بله. خب این مربوط خودت ما دو نمیخوایم گپ بزنم کار شخصی خودت است. تشکر حتما که دوا کار شد باز میریم اونجا میگیم زبیر جان ما رو روان کرد. برو با امان خدا. برو خداحافظ. مزه میده؟ مزه میده. این مصاحبه که تصویر خدا ببینی کیف میکنی؟ 100%. این ما در خدمت هستیم. درس میخونی؟ شکر درس میخونم. چی میخونی؟ صنف 12 مکتب هستم سال آخر از بخیر. بیشک درس. کدام رشته را بخیر انتخاب کردی؟ رشته نرسینگ. نرسینگ؟ پیسه دار شوی. پیسه دار بخیر. چیز خاص خدا باشه. کلاگی طرف هم تپ میده و حالت تپ خود دیگه چیزی هست که فهمیدی چیز خوب است دیگه خلاصه. انشالله که بخیر با روزایت برسیم. برو با امان خدا. خدا نگهدار کلتان. خب آمدیم سر اصل گپ. ما معذرت میخوایم که بعضی وطندارا عین صحبتای ما میاین ولی محبت میکنن آمدنشان قدمایشان سر چشمای ما ولی همین رد کردن خب من نمیتونم که رد کنم بعضی اوقات سوژه از پیش ما کمی دور میشه. حالا چی از این به درد شما میخوره؟ حالی این سیخای زیر باز پس میخرن نمیخرن از پیش چی رقم؟ در شرکت خریدیم تا فابریکا سودا میکنیم. خب در شرکت خریدی در فابریکا سودا میکنی؟ خب شرکت دارین شما؟ این کل سیخای شرکت دست جمع میکنی خب نمیشه؟ دیره خوب بودم مرتو چی کشیدم بکلین حالی جا وردم با مردول میکشم. خب بیشک تو دیگه کارگر شرکت هستی؟ باز شرکت میبره به فابریکا سودا میکنه؟ بیشک دست خود اوگار نکنی حال تو کت پای احتیاط کو که من دور برم بعد از او باز نمیشه قربان سرت. حال باز چند میته شرکت خودتا؟ ما را 300 روپیه میترسیم روزه؟ خب بیشک چای صبح میته؟ نان چاشت میته؟ خب اینه که اینا پس میخرن دیگه خوی یک گلم پیسه میشه دیگه. چه رقمی میخرن خبر داری؟ تونکی میخرن. تولکی؟ مثلا چند میشه؟ کیلوی 20 روپیه میگیره. کیلوی 20 روپیه؟ خیلی که یک دو تا 6 کیلوست. نه نمیشه یا ها؟ نه تو گرنگ نه. گرنگ نیست؟ راست است. بعد تو چیزو میشه می 300 روپیه در روزه. خوب است. از ایش کده خوبه؟ دیگه بیکاری خوب است دیگه چی کنی؟ از بیکاری کده خوب است که 300 گیرت میاد. قربان سرت. بخیر باشید. بخیر باشید. بسیار تشکر. خب اینا میبینین با 300 روپیه قناعت کرده این سیخا رو جمع میکنه با شرکت که بازو میبره در فابریکا. کمک پیشتر بریم میتونی آمده؟ خب باش که ما هم یک رقم پیری و زایریست. بسم الله. خب واه که چقدر تغییر کرده اینجا. اینمی قسمته که ما اینمی لحظه استاد هستیم. اینجا قبلا خوب هستی و خیر هستی. اینجا قبلا محوطه یک بخش کلان نظامی بود. باز دیوارهای استنادی در این قسمت که باز دیوارها را از بین بردن. منتها این تغییر را ببینین که سمت کوه آسمایی و سمت کارت سخی و جمال مینه و درستی از اینجا معلوم میشه.
یگانه کار اساسی و بزرگ وقتی که ما بر شما گزارش داشتیم که سرک جدیده که از قسمت جوی شیر آغاز کردن کارش آمدن تا قسمت آسمایی و باز پیشتر از این در قسمت نوآباد دهمزنگ و از اینجا تا خود چهارراهی دهمزنگ که چقدر اینجا را خوب کار کردن، سرک ساختن. یعنی واقعا من در این قسمت که بعض وقت قرار میگیرم در قسمت ساخت سازای بزرگ بسیار خوشحال میشم. گپای ما می طرف میره، یک احساس عجیب غریب در وجود آدم پیدا میشه. حالا در وطن ما اگر هر تغییر میاد در قسمت سیاست خب ما در مو گپا کار نداریم، اما این که آبادی میشه، بازسازی میشه، جور میشه، ما هم افتخار میکنیم، ما هم میبالیم که وطن ما روز به روز آباد میشه، نو میشه. خیر است اگر غریب مردم هستیم در این ملک، غریبی خو از حال نیست. اما بزرگای ما در وقتش که بودن هم غریب بودن دیگه، تو خو نبوده کلگی پیسه دار بوده باشه، من تا نسبی بعض دوره ها خوب بوده او زمان. حالا دیگه برایت و تصویر شما ببینین که چقدر تغییر خوب آمده. فعلا هم کار میکنن، لودر است، اسکواتور است، در اونجا موترایی که ریک میاره. این سرک دیگه بخیر که جور کنن، باز او وقت بیایی و طرف باغوش ببینی و طرف کارت سخی ببینی و خود چهارراهی دهمزنگ از اینجا دیگه عجب نمای بکشه، باز برای عکسای فیسبوکی و اینستاگرامی جان است دیگه. یعنی وقتی کسایی که از زمین شار میخواه به طرف غرب و جنوب کابل بره، یک سهولت کلان شده. اینمیال هم به طرف چهارراهی دهمزنگ همین دو سرک کلانه که فعلا از موترها مرور میکنه، این هم کفایت نمیکنه. این سرک که جور شود چقدر رفت آمد، یک سهولت، یک آسانی که همه تا آدم بیایه و برق واره بره، اونو برقایی که از ما شما حالا میره زود. اما تو به هر حال شما برای تصویر تغییرات تا ببینین که من هم یک کمک بیشتر برم. هی زیبایی را ببینیم، کوه شیر دروازه، اونجا هم دیوار زنبورکشا و زنبیلکشا میگن، نه؟ به همین نام مشهور است. یک دیوار بسیار تاریخی قدیمی. کوه توپ دیگه باز دو قسمت است، نه؟ دو قسمت. ما از اینجا نمیبینم، باز رشاد اگه شد تصویرش بر شما داشته باشه از یک جایی که تصویر خوبتر بیه. ما هم دلم شد که نمون تو قدم بزنم. قبلا اونجا دیوارای استنادی را گفتم، فعلا اینی دیوار است که شما اینا تصویرش میبینین که در این قسمت قبلا کوه آسمایی معلوم نمیشد، حال از اینجا به درستی و خوبتر معلوم میشه. کاملا دیگه ما در جای قدم میزنیم که در سالها ما اینجا قدم نزده بودیم. اما تو راست نه؟ حال اینا بسیار زیاد خوب شده. در چند قدمی چهارراهی دهمزنگ هستیم، از او پیشترش هم رشاد بر شما تصویر خواهد داشت. نهایت کوشش ما این است که تنها مسئله منطقه های کابل، تنها اونمو قصه ها و گپا نباشه. گاهی وقت ما قدم میزنم که امو جایی که تغییر میه امو رو بر شما با تصویر بکشیم. حالا اگر تغییر کوچک است، بزرگ و بزرگ است، بیاییم تغییرات کوچک هم در وطن ما به تصویر بکشیم که بزرگ شه. به خاطر از اینکه ما و شما همیشه در گپای خود، در قصه های خود، در مجالس که وقتی با هم هستیم یا می باشیم گپ میزنیم، دل درد است، نه که بگن 40 سال جنگ شده در این وطن، امو موضوعات ناخوشایند که ما نمیخوایم سر از گپا گپ بزنیم. بعد از امو گپایی که بوده یا امو جنگایی که بوده، حالا بیاییم یگان گپایی که مزه میکنه مثل ساخت و ساز سر از این موضوعات گپ بزنیم. بدون شک مشکلات است، مسئله مکتب است، مسئله پوهنتون است، مسئله کار است و این چیزی نیست که تنها ما در این مشکل گرفتار باشیم. وطندارای ما، کسایی که در این حکومت ما فعلا کار میکنن، این مشکل است که امیدوار هستم همین مشکلم حل شود.
خب فکر میکنم وقت گزارشم هم تمام است. کمی و کاستی و بزرگواریتان ببخشین. شاید براتان بازم تصویر می داشته باشه از این سمت و ما هم باید خداحافظی بکنم. یک رقم پیرو زهیر شدیم، 4 قدم میزنیم نفسک یک رقم. به هر حال تا فردا و یک بخش دیگه از کابل خداوند یارو نگهدار همه ماش.